الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات بسیار خوبی رو آرزو میکنم. و اما امروز هم باز بخش دیگری از مخالفاتی که شایع و رایج هست و در نماز وجود دارد رو به شما خواهم گفت. یکی از مشکلاتی که وجود داره اینه که خیلی از مردم عادت نکردن به اینکه صف رو به درستی انجام بدن. کنار هم قرار گرفتن یا به تعبیر حدیث پیامبر رص صف، رص یعنی اینکه خیلی محکم، کالبنیان المرصوص رو شنیدید شما در حدیث که میگه المؤمن للمؤمن یشد بعضه بعضا کالبنیان المرصوص او کما قال علیه الصلاه والسلام، یعنی محکم. وقتی که دانه های آجر رو در یه ساختمان کنار هم میذاری، اگه فاصله زیاد باشه دیگه بهش نمیگن یک بنیان محکم، بلکه رص صف اینه که همش کنار هم چیده بشه بدون فاصله بین اونها نباشه که خللی رو در صف ایجاد کنه. این به معنی چسبوندن پا به هم نیست، به معنی اینه که فاصله بین دو نفر وجود نداشته باشه، چپ و راست صف. همونطوری که در حدیث اومده میگه حیث ان بعض المصلین لا یلصق قدمه و کتفه بمن هو عن یمینه او شماله، یعنی یه جوریه که یا شونه هاشون فاصله داره از هم یا پاهاشون فاصله داره از هم، بلکه باید به یک اندازه باشن. حدیث پیامبر فرمود سووا صفوفکم فان تصفیه الصف من تمام الصلاه، صفهاتون رو راست کنید چون که تصفیه یعنی راست بودن صف، کج نبودن اون، راست بودن اون از تمام نماز هست. یعنی نماز، کمال نماز خوندن اینه که صفتون هم راست باشه. و در حدیث دیگری فرمود اقیموا صفوفکم فانی اراکم من وراء ظهری، گفت که شما نمازتون رو درست بخونید، صفتون رو درست راست بذارید که من شما رو میبینم. میفرماید که بعضی از صحابه شونشون رو به شونه به هم دیگه میچسبوندن، یعنی اینقدر به هم نزدیک میشدن که شونه ها از دو طرف به هم میرسید. یعنی شونه این نمازخون با نمازخونه که راستش هست با اون نمازخونی هم که در طرف چپش هست. و این بخش از نماز خوندنشون بود که این گونه به هم چسبیده از راست و از چپ. ولی باید چطوری ما این رو قرار بدیم؟ اتجاه صف به طرف امامه. یعنی چی؟ این امامی که وسط نماز ایستاده، وسط مسجده، از دو طرف چپ و راستش هست، وسط هست، میگه صف از کجا شروع میشه؟ از طرف امام شروع میشه. یعنی اگر یه نفر میاد دقیقاً پشت سر امام، یک نفر چپ قرار بگیره، اگه نفر دیگه اومد باید راست قرار بگیره، یا اگه اولین نفر راسته دومین بیاد چپ، و اینطوری صف از هر دو طرف زیاد میشه. میگه فضیلت جایگاه شما در نماز، در صف نماز، اونجاییه که به امام نزدیک تره، نه اونجاییه که بعضی فکر کردن که همیشه راست بهتره. نه، زمانی راست بهتره که شما بیایید و راست رو انتخاب کنید، ولی وقتی که اومدی داخل مسجد میبینید طرف چپ خالیه، شما حق نداری صف دوم رو از راست شروع کنی، باید صف طرف چپ رو پر کنی، اونجا نزدیکتره به امام. و پس در نتیجه هر جا نزدیکتر به امام هست در اونجا جایگاهش بهتر هست برای شما، چه چپ باشه چه راست باشه. ولی خب اگر هر دو مساوی بودن تو انتخابت راست باشه، بهتره به طرف راست بری و این گونه صف درست میشه. ولی هیچ وقت کاری نکنید که صف رو به هم بریزید و از چپ شروع کنید یا از راست شروع کنید. بعضیا میان میگه چون فضیلت طرف راست رو شنیده میاد از طرف راست شروع میکنه، از اون گوشه مسجد شروع میکنه، اولین نفر دومین تا میان به وسط تا میان میرسه به چپ، و این غلطه. باید حتما از وسط شروع کنید. این خطاهای رایجی که عرض کردم اینه که میاد از چپ. یا بعضیا زاویه رو دوست داره، یعنی یک زاویه مسجد رو دوست داره، میره اونجا میسته، هنوز صف کامل نشده بین ایشون که طرف آخرین زاویه مسجد ایستاده تا به صف برسه چند نفری مونده، یا فرض کنی یه نفر مونده. شرعاً درست نیست که این صف رو مقطوع رها کنه چون خودش دوست داره زاویه بیسته، نه چون دوست داری زاویه بیستی این دلیل نشد، باید صف رو کامل کنید. پیامبر فرمود من وصل صفا وصله الله،
کسی که صفی رو وصل کرد خداوند اون رو وصل میکنه. کسی که صف رو قطع کرد خداوند اون رو قطع میکنه. پس وصل کردن صف بسیار بسیار مهمه. نکته دیگه ای که خطایی که پیش میاد در وقت صف بستن و راست کردن صف، بعضی فکر میکنن که باید حتما پاهاشون به هم بچسبن. اصل شونه ها هست. بله، پاها هم به تبع شونه ها، ولی اصل شونه ها از زمانی درست پاهاتون رو کنار هم قرار بدید که شونه هاتون کنار هم باشه. ولی وقتی که شما اینقدر پاهاتون رو باز کنید، هر چقدر پای شما بیشتر باز باشه بین پاهاتون، شونه هاتون از هم دیگه فاصله میگیره. یعنی وقتی که شما پاهات بیشتر از عرض شونه هات باز شده بود، نفری که طرف راستتون هست شونهش به شونه شما نمیچسبه، چون پاهاتون بیشتر از عرض شونه هاتون بازه. و کسی هم از طرف چپتون از باز شونهش به شونه شما نمیچسبه. پیامبر فرمود الکتف بالکتف تستوی الصف. اگه شونه ها کنار هم باشه صف راست میشه. نه اینکه پاهاتون رو باز کنید که پاهاتون رو به هم برسونید کنار، یعنی اطراف پاهاتون رو به هم برسونید شونه هاتون به هم نرسیده. خب مسلمه هر چقدر شما پاهاتون رو بیشتر باز کنید، اون وقتی که شونه هاتون از هم فاصله میگیره. این یه مسئله دیگه. بعضی فکر میکنن در اینکه صف راست باشه، اگر نوک انگشتان، سر انگشتان پا همش در یک ردیف باشه، پا اون وقت صف راست. نه، باید حتما در اصل این شونه هاتون در کنار هم باشه. یعنی در واقع معنیش اینه که شما باید پاشنه پاهاتون در یک ردیف باشه، چون بعضیا پاشون بزرگتره، بعضیا کوچیکتره. اگر اونی که پاش کوچیکتره در کنار اونی که پاش بزرگتره قرار بگیره و سر انگشتانشون کنار هم باشه، در نتیجه صف کج میشه. ولی برای اینکه صفتون راست باشه باید حتما شونه هاتون به هم بچسبه و در نتیجه پاشنه پاهاتون در کنار هم باشه، قوزک پاهاتون در کنار هم قرار بگیره و این گونه صف راست و مستقیم میشه. استقیمو پیامبر فرمود، استقیمو استو فرمود راست بیستید، استقامت بیستید. یعنی اینکه شما پس و پیش نباشه، کج و معوج نباشه صفتون، یکی اومده باشه داخل یکی اومده باشه بیرون، بلکه همه در یک ردیف قرار بگیرید و اینم فقط در صورتی ممکنه که پاشنه پاهاتون در کنار هم باشه، نه نوک پنجه هاتون و نوک سر انگشت پاتون. اگه سر انگشت پا باشه، این خطاییه که فکر میکنه در تسویه صف اینه که انسان انگشتاش در کنار هم قرار بگیره و این خطاست. بلکه در تسویه صف اینه که کعب پاها یا پاشنه پاها کنار هم دیگه قرار میگیره و این گونه اونی که پاش بزرگتره با اونی که پاش کوچیکتره همه در یک ردیف قرار میگیرن و شونه هاشون در کنار هم قرار میگیره و این گونه است که همه اعضای بدن بقیه، هم کل قالب بدن انسان، ستون آدم به پاشنه های پاش میرسه، نه به نوک پنجه ها و نوک انگشتان، سر انگشتان پاش. و این از جمله تسویه صف هست. من قبلا هم عرض کردم مزاحمت ایجاد کردن برای همدیگه، اذیت همدیگه کردن یه چیز ممنوعیه. اگه کسی شما فقط اینقدر پاتون رو باز میکنید که به اندازه شونه هاتون، اگه کسی نخواست به شما بچسبه و پاشو کنار کشید، برای شما مهم نباشه، مادامی که شونه هاتون به همدیگه نزدیکه، در نتیجه صف درسته. لازم نیست که حتما کنار پاتون به هم لمس کنه و شاید باعث انشغال همدیگه بشه. حواستون رو بیشتر به خشوع و خضوعتون بدید تا اینکه حواس بدید به اینکه پاهاتون رو به هم برسونید و لمس بکنه یا لمس نکنه. این چنین چیزی حتی بعضی از اهل علم گفتن اینکه پاها همدیگه رو لمس کنه جزو سنت نیست، بلکه برای تأکید بر این هست که فاصله بین دو نفر نباشه. مهم اینه این فاصله وجود نداشته باشه، بین شما با بغل دستی راست یا بغل دستی چپت فاصله ای نباشه. فاصله ای که معنی فاصله باشه نباشه، شونه هاتون باید در کنار هم باشه و فاصله بین شما اتفاق نیفتد. همونطوری که عرض کردم صف رو هم خطاست که از طرف راست شروع کنید. صف از وسط شروع میشه و هرچه به امام نزدیکتر باشید شما اجر و ثوابتون هم بیشتر هست. هرچه به اون نزدیکتر بشید ثواب بیشتری دارید و
نباید این کارو بکنید. و نقطه بعدی این که تمام کردن صف هست. شما سعی کنید صف رو تمام کنید و تمام کردن صف خیلی مهمتر از این هست که شما در کجای صف هستید. بعضیا صف رو تمام نکرده صف دوم رو شروع میکنن. پیامبر اکرم علیه السلام فرمود اتم الصف الاول فالاول یا اول فالاول، یعنی اولین صف رو تموم کنید، بعد صف پشتسری، بعد صف پشتسری و این گونه همه رو تکمیل کنید. این گونه نباشه که شما مشغول صف جدیدی بشید در حالی که صف قبلی تموم نشده و شروع کننده صف جدیدی شما هستید. و اینجاست معنی اون حدیث پیامبر که فرمود من وصل صفا وصله الله، کسی که صفی که وصل کنه خدا اون رو وصل میکنه. نه اینکه شما ببینید فکر کنید فاصله بندازید، بلکه شما صفی رو وصل نکردید، یکی دیگه میاد اون رو وصل میکنه ثواب میگیره. شما اونجا اومدید صف رو قطع کردید، نباید این کار رو بکنید، بلکه صف رو وصل کنید. یا ببینید و اما در مورد موضوع دیگری که بود بحث اینکه چه کسی ابتدا به نماز میاد و کجا قرار میگیره. این خیلی مهمه که شما ببینید در روز کی رو در اول قرار میدید، کی رو در وسط، کی رو در راست. اینا خیلی مهمه. در حدیثی از اومده کسی که میاد، یکی زود میاد مسجد ولی میره یه گوشه میشینه، اون گوشه اون پایین میشینه در حالی که زودتر اومده و دورتر از امام. وقتی که نماز اقامه شد میاد و یکی دیگر رو جلو میندازه، تعارف میکنه، میگه حالا شما برو جلو. ببینید تعارف کردن در چیزی که اجر و ثواب زیادی داره درست نیست. و ببینید از لحاظ عملی اخلاقی شما فکر کنید میرید مهمانی کسی، صاحب خونه دوست داره که ببینه کدومتون بیشتر صاحب خونه رو دوست دارید، میرید پیشش میشینید. چقدر شماها سر و دست میشکنید برای اینکه کنار فلانی بشینید. نشانه محبت شماست، نشانه دوست داشتن شماست. صف اولم نشانه شوق شما به عبادت خداست. نباید هیچ وقت صف اول رو به کسی دیگه ای بدید، بلکه اگه مال خودتون زود بگیریش. بله حق نداری کسی رو از جاش بیرون بیاری، ولی وقتی که یه صفی هست اگه انسان بدونه چقدر معنی این مهمه، معنیش مهمه، حتما این کارو خواهد کرد. چرا مثلا خداوند میفرماید که فسعوا الی ذکر الله، بشتابید به سوی ذکر خدا، سعی کنید. یا میفرماید که صف اول اجر این رو داره. چرا؟ چون معنی رو در ذهن ضمن خودش داره که این معنی این هست که اونی که زود میاد شوقش به دیدار خدا بیشتره. به خاطر زنده کردن این معناست. به خاطر همین نباید تعارف کنی بگی من این جامو میدم به شما، شما بیا صف اول. یا کسی رو میبینی صف اوله خودش میاد بیرون تا یکی دیگه جاشو بگیره. نه، این کارو نباید بکنی. جای خودتو نده به هیچ کس. در صف اول اگه قرار بود که مسابقه هم بذارن، مسابقه بده براش. سابقوا الی مغفرة من ربکم، مسارعه کنید. سارعوا الی مغفرة من ربکم. هیچ وقت این کارو نکنید که برگردید عقب. میفرماید فلیس من السنة التفریط فی الاجر، جزء سنت نیست که انسان در اجر و ثواب کوتاه بیاد، تفرید کنه، بلکه باید افراط کنی در اینکه اجر به دست بیاری. از عبدالله بن مسعود روایت شده است که میگه کنا یوم بدر ثلاثة على بعیر کان ابو لبابه و علی بن ابی طالب زمیل رسول الله صلی الله علیه و سلم. میگه هر سه نفر بر یک شتر بودیم، یعنی یک شتر داشتیم. ابو لبابه و علی بن ابی طالب همراه پیامبر شدند. و کانت عقبة رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه پشت سر پیامبر. فقال، گفتن نحن نمشي عنك، ما پیاده میریم. گفتن یا رسول الله ما پیاده میریم، شما سواره برید.
فقال نحن نمشي عنك فقال وما انتما باقوى مني. گفت خود چرا این کارو بکنید؟ شما اینی میخواید بگید از من قوی ترید، یا اینکه بگید ولا انا باغنا عن الاجر منكما. گفت که نه شما از من قوی ترید و نه منم بی نیازتر از اجرم به شما. اون چیزی که اجر داره من درش مسابقه میدم، من بی نیاز از اجر نیستم، اجر خودم رو نمیدم به شما. اگه قرار باشه که پیاده بریم منم پیاده میرم، کم نمیارم از شما که اجر کم. ببینید اینجا مسابقه از اجر، پیامبر از اجر و ثواب خودش نمیگذره و این درسیه به ما که ما هم از اجر و ثوابمون نگذریم. حدیثی از ابو هریره روایت شده است که میفرماید ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال لو يعلم الناس ما في النداء والصف الاول ثم لم يجدوا الا ان يستهموا عليه لاستهموا. این حدیث خیلی مهمه. میفرماید اگر بدونید که اذانی که گفته میشه چقدر اجر داره و صف اول چقدر اجر داره، لو يعلم الناس ما في النداء والصف الاول من الاجر، یعنی اگه بدونن اذان و صف اول حاضر شدن در نماز چقدر اجر داره، اگر اینا همه برش بیان، مثلا همه بیان و ببینید صف پر بشه و یک جا بمونه، 2 نفر همزمان بخوان برن اینجا، حالا خب جای 1 نفر فقط. میگه اگه اینجوری باشه قرار باشه که کی اینجا رو بگیره، اگه قرار به قرعه باشه حتما قرعه بندازند. قرعه بندازند. نمیگه یکیشون کوتاه بیا برای اون یکی. اینجا اجر قیامته. و این که انسانی اینقدر مهم باشه براش که من صف اول به خدا نزدیکترم، میخوام ثابت کنم که دوست دارم از اول با خداوند راز و نیاز کنم. این معنی رو داره. به خاطر اهمیتش این هست که تو داری شوق داری به این که در اولین صف در دیدار خداوند باشی. به خاطر اینجا تو به هیچ کی نمیدی. و اگر قرارم باشه که قرعه بندازید، بگیم قرعه میندازیم، جامو من به تو نمیدم. پیامبر میگه اگه قرار باشه به سهم باشه و به قرعه بندازند. نباید کسی جاشو به اون یکی بده، بگه خب بیا. خیلی مواقع میبینی کسی جاشو خالی میکنه برای یکی دیگه، یا 2 نفر تعارف میکنن کدومشون جلو برن. اینجا خونه نیست، ماشین نیست که بری کی اول سوار ماشین بشه، کی بره داخل خونه. اینجا تعارف نداره. اجر و ثواب روز قیامت شاید ما همین یک اجر سبب نجاتمون بشه از عذاب جهنم یا سبب رفعت درجاتمون در روز قیامت بشه. پس باید حتما بدونیم چقدر اهمیت داره این موضوع و ازش کوتاه نه. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.